از نظر بافتش هم بگیریم، تراپوش هم بافتش هم بگیریم. چلش هم قبلش هم یعنی چلش نکنیم، چلش هم نکنیم. کف هم ابریشم اینجا هم ابریشمه؟ خوشی هم ابریشم. نقشه جوشقان نقشه جوشقان جفت 195 ببین اون یه کاش اون یه کاش اون کدوم بهتره خود من گلابیشم هست اون گلابیشم این چیکار کرده؟ با اینم بریم یه دور بزنیم بعد دیساین پلاک پایین یه دورم پایین
چقدر زیباست. داریم که میگی نداریم قابه خرابه مطمئنی؟ اون دفعه میخواستی بزنی نزدی نگرفتی دیگه تو انبار نداری؟ 64 بفهم اعلام کنید آقا چی میخواد. یه انبه بده، یه طالبه بده. بار
فرش شدی آره هستم نه نمیخوام آویزون باشه. بیبی سه جلوه